آیا منکران حقیقت نمی‌دانند که روزی درهای آسمان‌ها و زمین بسته بود، نعمت و برکت حیات نازل نشده بود و ما آنها را گشودیم تا حیات و زندگی جریان پیدا کند و از آب هر چیزی را حیات و زندگی بخشیدیم. آیا باز هم حقایق را باور نمی کنند؟ و در زمین کوههای ثابت و پابرجایی قرار دادیم تا مایه ثبات و آرامش انسانها باشند و در آن دره‌ها و راه‌هایی ایجاد کردیم تا راحت‌تر به مقصد رسند و آسمان را چون سقف محفوظی به وجود آوردیم تا آدمیان در امنیت زندگی کنند. اما باز آنها از آیات آن روی گردانند و حاضر به درک حقیقت و ایمان به آن نیستند.